دوستان سلام. آقا درسته که آسیدلی مشنگه، درسته که این روزا بدجوری میلنگه، با کوس گرم جنگه، عرصه به یارو تنگه، منتها یادمون نره که مسئله مهم فرهنگه. یک مسئله هم مسئله فرهنگه که آقایونم حالا معلوم شد که نگرانی دارید، بنده هم نگرانم. مسئله فرهنگ مسئله مهمی است، بنده هم در این نگرانی با شما سهیم هستم و امیدوارم که مسئولین فرهنگی توجه داشته باشند که چه میکنند. با مسائل فرهنگی شوخی نمیشه کرد، بی‌ملاحظگی نمیشه کرد. اگر چنانچه یک رخنه فرهنگی به وجود آمد، مثل رخنه‌های اقتصادی نیست که بشود جمع کرد، پول جمع کرد یا سبد کالا داد یا یارانه نقدی داد. اینجوری نیست، به این آسانی دیگه قابل ترمیم نخواهد بود، مشکلات زیادی داره. ولی فقیر نگو، آبکش بگو. بابا تو که کلکسیون رخنه ای عظما. پس معلوم شد سبد کالا و یارانه و این حرفا هم واسه هم آوردن رخنه بوده. کابوس انفجار بعد جوری زول بیاد کرده. خب حالا بگو ببینم، نرم تنان کابینه شیخ پری بالاخره برای رفع نگرانی مقام دلای ولایت چه غلطی باید بکنن؟ ایشان مرزبندی صریح و شفاف با دشمن را یکی از وظایف مسئولان دانستند و در این خصوص تأکید کردند. کسانی که سعی میکنن این مرز را کمرنگ کنن یا محو کنن یا از بین ببرن، اینا خدمت نمیکنن به مردم. آها گرفتم. پس برای کوب زدن به درزای نظام میخوای مرزا رو پررنگ کنی ها؟ بابا بذار کنار اون وافور بدمسته و الان که وقت دود و دم نیست که. بدبخت وجب به وجب جسم ناقصت زهرمال شده رفته، بعد تو فکر مرزی. بابا آخه یه چیزی بگو که بگنجه. خیلی خوب، شما میگید ارتباط داشته باشین با دنیا. خیلی خوب ارتباط داشته باشید، منتها معلوم باشه با کی ارتباط دارید، چرا ارتباط دارید، چه جور ارتباطی دارید. اینا مشخص باشه. مرزبندی یعنی این. در جوابندی های داخلی هم همینجوره. بگی منو، به این میگن زهرخوری به شیوه جهشی. مذاکره و نرمش قهرمانان کم بود، اوزی جواز رابطه رو هم صادر کرد. منتها میگه غیر از مردم ایران با هر کی عشقتون میکشه تو پرانتز شیطان بزرگ ارتباط برقرار کنید. سیدعلی با این حرفت تیزی رو برداشتی خشی کشیدی رو شکم نامبارک. اینم کامنت توله جنتی. وزیر فرهنگ و ارشاد اسلامی در لبیک به بیانات رهبر معظم انقلاب با صدور بیانیه‌ای بیانات معظم الله را چون همیشه روشنگر مسیر حرکت کشور به ویژه حوزه فرهنگ عنوان کرد. در این بیانیه تاکید شده است وزارت فرهنگ و ارشاد اسلامی با الهام از راهنمودهای تعالی بخش رهبر فرزانه انقلاب می‌کوشد با تعمیق فرهنگ و هنر متعهد و جذب حداکثری اهالی فرهنگ و هنر که در نقاط عطف تاریخی همچون انقلاب اسلامی، دفاع مقدس و صحنه‌های مختلف رویارویی با تهاجم فرهنگی مجاهدتی بی‌بدیل نمودند، همه همت خیش را برای تحقق منویات ایشان به کار گیرد. به این میگن شکاف اندر شکاف. میگه آقا زهر رو بریزید که جسم ولایت آمادگی جذب حد اکثری زهرماریه. اما دوستان حالا اگه میخواید ببینید این زهرخوری حد اکثری چه آثار و عوارضی داره، یه نگاهی به این دایناسور بندازین. اگر دشمن گزینه نظامی رو روزی میز دارد، اولا بداند خود این گزینه نظامی دلیل ضعف است که برای اینکه در جلسه سخن و حرف حسابی نداره تا غالب بشود، متوسل به این گزینه می‌گردد. برای گریز از سقوط متوسل به زور می‌شود. اما ایران برای غلبه بر دشمن گزینه‌های فراوان دارد.
اگه منظورت از ایران به زبان وارونه آخوندی صیدلیه، بله گزینه‌های فراوانی داره. طلسم شکسته داره، حمامی پریشون داره، کرک و پر ریخته داره، سانتریفیوژهای کپک زده داره، شاخی مثل کوسه و شیخ فرید داره، تازه جام زهرای فراوونی هم داره. با این همه دارایی تیم مذاکره کننده میتونه اساسی بگازه. بالاخره شیطان کلاه سر آدم و حوا گذاشت. خدا کند انشاءالله شیطان بزرگ موفق نگردد سر هیئت ایرانی کلاه بگذارد. بکی اینو کجای کاری تو زدک؟ واسه آدم ها از آدم و حوا مثال میزنن، نه واسه جک و جونه برای مذاکره. چی؟ بابا سیدعلی از فرط بیچارگی فتوای رابطه با شیطون بلا رو هم صادر کرد. بعد تو نگران گول خوردنی؟ آقا زهر زده دمارتون رو در آورده. بپیچید آقا، بپیچید تو دست و پایم، یالا ده. آمریکا پنج تک زنگ تو حسنا باید برقصه با ریتم آهنگ تو. آمریکا پنج تک زنگ تو ما اهل جام زهری باز چی بیان جنگ تو. موشکار